این دفعه کوفته کباب و این مدلی درست کنه لذتشو ببر. با اکوکوک همراه شو. 700 گرم گوشت چرخ کرده، 2 عدد سیر رنده شده، نمک، فلفل سیاه، فلفل قرمز، پودر زیره، پودر تخم گشنیز، از هر کدوم نصف قاشق چایخوری، نصف پیمانه جعفری خرد شده. یه پیاز رنده شده رو داخل صافی بریزید تا آبش گرفته بشه. و به مواد اضافه و با دست مخلوط کنید. و نیم ساعت استراحت بدید. با دست خیس به کباب ها شکل بدید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. داخل تابه مقداری روغن بریزید و روی حرارت کم 2 طرف رو کمی سرخ کنید. داخل همون تابه سبزیجات شامل پیاز، فلفل قرمز و سبز و گوجه رو کمی سرخ کنید. کباب رو در کنار سس و سبزیجات سرو کنید. طعمش واقعا عالیه. شما هم حتما درست کنید. نوش جان. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.